اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز یکشنبه. مقامات استخباراتی امریکا گفته‌اند که امارت اسلامی توانسته گروه داعش را در افغانستان سرکوب کند. همچنان افزودند که امکان احیای القاعده در افغانستان وجود ندارد. مسئولین ریاست امر بالمعروف و نهی عن المنکر ولایت فرا میگویند که 3 تن جادوگر را در مرکز ولایت فرا بازداشت کرده اند. اداره ملی استاندارد میگوید در 4 ماه گذشته 80 تانکر تیل و گاز بی‌کیفیت از بندر حیرتان نسوی این اداره دوباره به کشور ترکمنستان برگشت داده شده است. این اداره اطمینان داده است که برای جلوگیری از واردات مواد بی‌کیفیت به کشور به گونه دوامدار از بنادر نظارت میشوند. نعمت الله بارگزی نماینده شاروالی کابل میگوید امسال 150 پروژه به ارزش 5 میلیارد و 240 میلیون افغانی در شهر کابل تطبیق می شود که 85 پروژه آن سرکسازی است. قماندانی امنیه کابل میگوید در 1 سال گذشته مدیریت مبارزه با تروریسم قماندانی امنیه کابل از مناطق مختلف سلاح‌های مختلف کش و در پیوند به آن 74 تن را بازداشت کرده است. کار ساخت سرک میان گردیز مرکز ولایت پکتیا و ولسوالی زرمت آغاز شده است. محکمه امارت اسلامی افغانستان گفته است که در 2 هفته گذشته محاکم ولایت لغمان علاوه بر حل و فصل 87 قضیه 111 وثایق را نیز اجرا نموده است.